سلام علیکم بچه‌ها. درسی چهارم ماست باید برنامه اگزل با شما چون هر وقت میشنیم. خب درسمون رو آغاز میکنیم. درس نوبتی ما چخیل که گفته بودیم درباره یعنی گزارشی از باندی وستافکا دیاگرام ها بود که ما زیر در این درس حرکت میکنیم با شما هر چیز زودتر فهمونیم و با قسم های دیگر گذاریم. برای اول ما این درونی جدول خود رو توضیح میکنم. حاضرش اینها با من در کار نیست. خب خونه چهار کانتر رو مشاهده تر میکنم. قسمت رو کانتر کلان تر کنم. خب مثال میگیریم. ما یگان شماره رو میخوایم که با ماه ها معین کنیم که کدام ماه چخیل است و با دیاگرام نشان دهیم. برای این ما مثال در اینجا یکم ماهی ینور رو سر میکنیم. از ینور خب فوریه مارت اپریل مای و فکر کنم که همین قدر سالش بست، یعنی ماه ها بستند و در اینجا مثال ما می نویسانیم سالی 2022. خب در اینجا می نویسانیم سالی 2023 در قسمت پایانی باشد. مثال می نویسانیم سالی 2024. تقریبا ما اینها رو نویساندیم. در اینجا با فکر ما اکنون یگان رقم های تصادفی میمانیم که با ما اکنون خلاص شماره چیزی باشد برای که با ما حاضر اشتد چخیلی که باشد فهمو باشد تا اینکه دیاگرام ها را استفاده بردیشون رو با شما گوییم. خب دل خواه رقم رو شما میتونید در اینجا گذارید وابسته خودتون است. اکنون اینها رو چخیل ما در دیاگرام استفاده بریم. برای استفاده بودن در دیاگرام ما یکچند اصول داریم. خب یکی از اصول ها همه این رو انتخاب میکنیم و انتخاب کردن با ما میموند فقط انتخاب کردن دیاگرام های تیار. اینجا رو که میبینید در ریکامند این دیاگرامی و بالای این اگر ما پخش کنیم دیاگرام های تیار با ما علاقه پیشکش کرده میشود که در اینجا ما چخیل دیاگرام ها رو میتونیم انتخاب کنیم و تیار آنها رو از اینجا استفاده بریم. به یگان مشکلات چند دیاگرام یکی باشد. این بود اصول یکم و دیگر واسه دیاگرام. در اینجا همون دیاگرام ها نامونه آورده شده است برای استفاده بردن. این با ما کدام نامونه از آنها داخل باشد میتونیم هم از اینجا استفاده بریم هم از جای های دیگر مثال میگیریم. و بعد نه هم از این جای بر که در اینجا هست همون نامونه دیاگرام ها. من یک دیاگرام ها انتخاب میکنم. خب بعدا این رو با اینجا بیارم که با همه ما وقتی که من از اونجا انتخاب کردن میگیرم از اینجا فهمو باشد. مثال طرز استفاده بری همون نامونه دیاگرام ها که از اینجا هست. خب با این طریق اصول های گوناگون دیاگرام ها سازیم و رنگ بار کنیم. چخیلی که میبینید همه نمود با طرحهای آسان و گوناگون ساخته میشوند که
ما اگر فقط خواهیم این رو استفاده برده تمومیم. تموم. خب در اینجا باشد این گونه ساختار. در هر یکی از آنها ساختارهای گوناگون خودشان را دارند که ما میتونیم از آنها با خوبی با آسانی استفاده بریم به یگان کمبودی به یگان مشکلات. خیلی که میبینید هر یکی از آنها با اسمهای خودشان معمول و مشهورند. اگر شما مثال میخواهید که این طرز را استفاده بردید در اینجا از کنسترکتور وارد شوید تغییر دهید، در بسیاری از آنها رقم های اینها در برشان نویسنده شده است. این همین خیل ما میتونیم از بسیار نمود دیاگرام ها استفاده بریم. خب در اینجا باز این نمود ها شامل است. اگر اینها مقبول نباشند از قسمت پایانی باز ما داریم آخران نمود دیاگرام ها را که اینها با این گونه ها نویسنده می شوند. یعنی با رنگ معین کرده می شود که کدام قسمت تا چی درجه را به کجا رفته است. خب برای با شما آسان‌تر فهمیدن من اولین را انتخاب میکنم و برای همین خطچه کبود نگاه کنیم. من تحت رقم همین را علش میکنم. در اینجا سال 2022 بود. از در خط سال 2022 همین را انتخاب کرده 10 نیو در اینجا من 910 وارد میکنم. نگاه کنید که خطچه که در اینجا این از رقم 10 باید از اینجا سر شود و کجا می رود. یعنی وقتی یگان صفری ما تغییر یابد این رقم با طور خودکار علش می شود. خطچه کبودک ما ملکه با 900 حرکت کرده ایستاده است. خب این بود آید استفاده برای دیاگرام ها. خب 3D کارت از سبب که نوتبوک من دیرکس 11 ندارد این رو استفاده بردن نمیتونم. خب با شما نشون دادن نمیتونم. خب اینها باشد با مانند همون پیشنهادش است که شما میتونید آزاد استفاده برید. و رزمت که استرانیتی میگذاریم از اینجا همون قسمایی که در ورد بود با شما فهمونده بودم همون ها است. این گذاشته اگر اینها هم با آنها است پولی. خب پولی اریانتاسیا آلبوم نکنیجنه. خب رزمه دیگر و در اینجا اوبلاست پچتی برای پچت کردن ما میتونیم انتخاب کنیم. رزیو پادلوشکا. در پادلوشکا این خیلی با شما میبرد اگر افتانوم روابط را پخش کنید از صورت هایی که در نوتبوکی ما یعنی کامپیوتری ما جایگیر است ما میتونیم آزاد گرفته یکان صورت در همین جدول اکسل نیست حتی ما نیمو کارباری خود را پیش بریم. صورت رو میست میکنیم. خب باز با ما در کار نیست. خب برای پچت کردن زاگالوفکا این قسمت ها باشد چخیل که در ورد با شما گفته بودیم برای همین خونچه ها رو بالا و پایین آوردن خدمت میرسونم. خب اینهاش با فکر من که با شما کم و بیش هم باشد فهمو میشود. برای پچت اوبلاست انتخاب کردن و سویتر رمک افکت ها شما در برنامه ورد گفته بودیم اگر تماشا کرده باشین با مانند همون ها است. خب این بود درس کوتاه که ما آید استفاده برای دیاگرام ها و بند رزمتگاه страниці که از اینجا شما میتوانید چیزهای گوناگون را یاد گیرید و انتخاب کنید برای چاپ کردن خودتان. با این همه شما خوش و سربلند باشین تا درس های دیگر حرکت میکنیم که درس دیگر را نیست و همین قریبی تیار کنیم تا هفته دیگر را و با شما پیشکش کنیم. با شما بود چون هر وقت امین میشنید. سلامت باشید.